به برنامه زیبای درون خوش آمدید. این برنامه چهارشنبه شبها از ساعت 7:30 و یک شنبه شبها از ساعت 11 به وقت لس آنجلس می باشد. برنامه متنوع متفاوت راجع به هیپنوتیزم و استفاده از نیروهای ماورا طبیعه برای زندگی بهتر. با امید دیدار. با سلامی گرم خدمت بینندگان عزیز و گرامی، امیدوارم که حال همگی شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستین خوب باشین و خوش باشین و سلامت. ایشالا که لبهاتون خندون و دلهاتون پر از محبت باشه. با نام خدا یکی دیگر از برنامه های زیبای درون رو شروع میکنیم. امروز میخوام یه مقدار از تاریخ‌های مهمی که اتفاق میفته در سال 2022، البته فقط برای جنوری و فوریه، براتون بگم و همینطور چیزهایی که دوباره داره اتفاق میفته برای اون اشخاصی که هفته پیش نتونستن برنامه ما رو ببینن به علت اینکه خیلی مهمه، یه بار دیگه میخوام تکرار کنم. ولی یه خانمی به من زنگ زدن و همین امروز، همین وقت که داشتم توی ماشین بودم و داشتم از خونه می اومدم برای استودیو، خانمی زنگ زدن و منم وقت داشتم و مسیجشون رو گوش کردم. دیدم چقدر زیبا صحبت کردن و چقدر میتونه به جواب ایشون میتونه به خیلی از انسانهای دیگه کمک کنه، واسه همین ازشون اجازه گرفتم باشون یه تلفنی صحبت کردم و دوست دارم که شما عزیزان هم این رو گوش کنین و شاید بتونه خیلی به شما عزیزان کمک کنه. با عرض سلام و ادب خدمت شما خانم دکتر عزیز، من لیلا هستم که از هلند با شما تماس میگیرم. خیلی خوشحالم و خوشبختم از آشناییتون. من چند باری برنامه شما را از کانال یوتیوب دنبال کردم و واقعا از اون صبوریت و متانت و یک دنیا انرژی که از صورت شما دریافت کردم خیلی خوشحال شدم. عزیز من یه سوال داشتم خدمتتون. من هدفامو با رقم 5 می نویسم، یعنی 55 بار از اون روی اون هدفم می نویسم به مدت 5 روز. فقط سوال من اینه از شما، آیا لازم هست که من صبر کنم تا نتیجه بگیرم از اون هدف اولم، یا اینکه نه، اون هدفو که نوشتم کنار گذاشتم دیگه دادم به دست چی؟ قانون رهایی. میتونم در اون مدت یه هدف دیگر رو بنویسم، دیگه منتظر ننشینم که مثلا اون هدفم نتیجه بگیرم از اون هدفم یا نه؟ فقط سوال من از شما اینه. امیدوارم که بزرگواری بفرمایید و منو راهنمایی کنید و جوابون دریافت کنم. بعد یه سوال دیگه، ما میدونیم که نیکولا تسلا واقعا معجزه‌گر اون سه رقم بوده، 3 و 6 و 9. در مورد اونم اگه برنامه‌ای بذاری خیلی ممنون میشم. البته خودم یه چیزایی شنیدم، چون من خودم خیلی دنبال این چیزا هستم و کلن در خواب هم رقمای زیادی میبینم. فقط دوست داشتم اینو از شما بشنوم. از دور دستاتو میبوسم، صورت مهربانتو میبوسم و آرزوی موفقیت و سربلندی و از همه چیز بالاتر سلامتی واسه خودت و فامیلت از خداوند هستی آرزو دارم. خداحافظ لیلا. خب عزیزان، این هم یک نوع سوال کردنه. من خیلی دوست دارم اینطور، برای اینکه دیگه وقتی که شما یه موقعی تلفن میکنین
برنامه حجم کمی داره، یه حدود نیم ساعته تا بخوایم سلام و احوال پرسی کنیم و تلویزیون ها رو صداش رو پایین بیاریم و اینها، من فکر کنم خیلی جالبه و خیلی سودمند. خب بریم ببینیم جواب این خانوم رو بدیم و ببینیم که آیا ما میتونیم در یک زمان، در یک زمان معین، یک آرزو رو از خدا طالب باشیم یا اینکه میتونیم چند آرزو رو در یک زمان واحد داشته باشیم و آرزو کنیم و براش کار انجام بدیم. عزیزان، خداوند گدا نیست. خداوند خیلی بزرگه، خیلی مهربونه و بنابراین ما میتونیم هر چند تا آرزویی که داریم در یک زمان بنویسیم و براشون یک کاری انجام بدیم. پس هر چند تا آرزویی که دارین میتونین بگین، بنویسین و روش کار کنین عزیزان. پس این جواب اول. جواب دوم، این خانم گفتن که شماره 5 روز مینویسن و 55 بار. ببینین عزیزان، خیلی خوشحالم که این خانم راهشون رو پیدا کردن، یعنی میدونن با 5 روز نوشتن و 55 بار تکرار کردن به آرزوهاشون میرسونن. هر کدوم از ما فرق میکنه کارهایی که باید بکنیم. مثلا من خودم شمارم 4 و 4 دفعه باید بنویسم، و یا اینکه باید ببینیم که مثلا چه کارهایی میتونیم راجع به این بکنیم. خیلی ها 7 براشون مهمه، براشون مثلا میگن lucky 7. خیلی ها دوست دارن مثلا 7 دفعه بنویسن تو 7 روز، 7 مرتبه، 7 ساعت، 1 بار در ساعت و خیلی چیزهای دیگه. خیلی خوبه که آدم سول نامبر خودش رو پیدا کنه. سول نامبر همون شماره‌ایه که ما با تاریخ تولد همیشه پیدا میکنیم. اگر شما اون سول نامبر رو پیدا بکنین، خیلی میتونه تو این بازار مکاره، تو این هرج و مرج، تو این سختی ها میتونه به شما عزیزان کمک کنه. وقتی که ما میگیم متافیزیکس، ریکی و هیپنوسیس میتونه به شما عزیزان کمک کنه، همینه. ببینید، ما میتونیم با عددها به آرزوهای خودمون برسیم. پس وقتی که این خانم با 5 خیلی لاکی هستن، خوششانس هستن و میدونن اینو، خیلی عالیه. و همینطور راجع به 3 و 6 و 9 صحبت کردن که اگر شما 3 و 6 رو اضافه بکنین میشه یک رقمی به ما میده، یعنی 9. 9 خیلی علامت خوبیه، خیلی شماره خوبیه و همینطور همه نمره ها در شماره 9 هست. پس عزیزان من، 3, 6, 9 هم میتونه به خیلی از شما عزیزان کمک کنه برای رسیدن به آرزوهاتون. خب بریم ببینیم تاریخ های مهمی که در ماه جنوری اتفاق میفته کیا هست. 28، 29، 30 و 31. مثل اینه که در جهان هستی بازه برای بذر کاشتن. بذرهای نو کاشته میشه و در فبروری 4، یعنی 4 فوریه، اینه که ارتفاعات عوض میشه. خیلی جالبه عزیزان من. البته الان که من دارم راجع به اینها صحبت میکنم، شاید خیلی باور نداشته باشین، شاید بگین مثلا این چی میگه دیگه، شاید اصلا این حرفا رو اصلا بهش اهمیت ندین، ولی ما در حال تغییر خیلی بزرگی هستیم در سال 2022 و میتونه به شما عزیزان خیلی خیلی کمک کنه که از قبل بدونیم. ببینین، الان جهان هستی به انسانها یک وقتی داده برای عوض شدن، یه چانسی داده برای عوض شدن. پس اگر
در این چند سال، مثلا از سال 2018 به بعد که گفتم خیلی ماسکا برداشته شده، فریب و دروغ و نیرنگ و هر کسی هر نیتی داشته، حتی اگه بد بوده شما فهمیدین، آدمای دور و برتون رو شناختین. ببینید الان به اون آدم‌ها یک شانس دوباره داده میشه برای عوض شدن. یعنی الان جنگ بین نور و تاریکی به وجود میاد و چقدر خوبه که خودمون رو عوض کنیم. اگر شما خوبین، اگر توی نورین، اگر مهربونین، اگه با خدا هستین، اگه با ایمانین، شاید یه چیز کوچولو رو بتونین بهتر کنین. یک کمی از روز قبل بهتر باشین یا از سال گذشته بهتر باشین. اگرم خدایی نکرده پول درآوردنتون با فریب و نیرنگ و دروغ و سر کسی رو کلا گذاشتن و ضعیف کشی و این چیزا باشه، الان جهان هستی داره به شما میگه که میتونین خودتون رو عوض کنین. بعض رو الان میکارین ولی در 29 سال آینده درو میکنین. حالا خیلی ممکنه این سال براشون پیش بیاد که پس اگر مثلا ما مسن هستیم و مثلا بالاتر از 90 سالمونه، یعنی چی بعد از 30 سال 29 سال دیگه ما درو میکنیم؟ با همون ارتعاش شما از این جهان هستی میرین بیرون. یعنی چند سیک داده به شما خدا که خوب بشین، تکمیل بشین، به رشد معنوی خودتون برسین. و فکر کنم یکی از جالبترین زمانهایی که به ما خداوند برای ما ارائه کرده که ما بتونیم از اونی که هستیم بهتر بشیم. و تمام این ستاره ها به ما کمک میکنن که ما این تغییر درمون ایجاد بشه با راحتی. یعنی اگر با راحتی خودمون خواستیم که تغییر پیدا بکنیم، خب تغییر پیدا میکنیم. اگر نشه، اگر نخوایم، این مشتا سفتر میشه، تکونا سختر میشه. پس من به نظرم با تکون اولی اگه همگیمون پاشیم و کمک کنیم همدیگر رو، خیلی میتونه به همه افراد در این زمانه کمک کنه. خب یکی از چیزهایی که باید در نظر بگیریم اینه که گذشته رو باید رها کنیم. تو این امروز روزه، تو این سال 2022، ببینین چقدر مهمه که من این 3 جلسه گذشته رو فقط دارم راجع به این چیزها صحبت میکنم. خیلی مهمه که ما این گذشته بعدمون رو رها کنیم. اگه کسی رو خدای نکرده از دست دادین، اگه ناراحتی براتون به وجود اومده، اگه مریضین، اگه هر اتفاقی افتاده، رها کنین. یونیورس، جهان هستی، به همون اندازه‌ای که شما بهش میدین بهتون برمیگردونه. اگه تلاش کنین، اگه برای بهتر بودن تلاش کنین، تلاشتون به نتیجه میرسه. اگر تلاش نکنین، اگر تو تاریکی بمونین، اگر تو فریب و دروغ و نیرنگ بمونین، کسانی رو وارد زندگیتون میکنه که طعم فریب و دروغ و نیرنگ رو خواهید خورد. خب عصر اکوارس عصر برابریه. عصر برابری یعنی چی؟ عصر تکنولوژی یعنی چی؟ عصر برابری یعنی اینه که هر چی که تو میدی میگیری. برای همه یه جور اتفاق میفته. هر چی بدن میگیرن. مثل اون توپی که پرس میکنین به دیوار میخوره برمیگرده. خوشحالین؟ خوبین؟ راحتین؟ سلامتین؟ بهتون برداشته میشه، برگشته میشه. ناراحتین؟ به چیزای منفی فکر میکنین؟ گذشته رو نمیتونین رها کنین، متاسفانه منفی میاد جلو. پس زمان خیلی خوبیه برای بهتر شدن و رشد معنوی خودمون. خب یکی از چیزهایی که در امروز روزه باید بدونیم که
انسانها رو مورد استفاده برای امیال خودمون قرار ندیم. خیلی جالبه. به انسانها عشق بدیم، به اشیا رو مورد استفاده قرار بگیریم. ولی برعکس شده جای این، از به انسانها رو مورد استفاده قرار میدن بعضیا. و اصلا ببینید کل عشق و مهربون بودنی کجا رفته. یه چیزی که باید راجبش فکر کنیم. خب این یه سری کارهایی که میخوام انجام بدیم. نگتیویتی ها رو باید از بین ببریم. حالا ترس، وحشت بودن در رابطه است، یعنی رابطه ها عوض میشه. چیزی که اتفاق میفته که خیلی مهمه اینه که همه برابرن، اکوارس. یعنی اگر شما خانومین، اگر آقایین، اگه کنترل کننده هستین، باید کنترلتون رو بذارین کنار. همه برابرن، هیچ کس نه بهتر از شما میفهمه نه کمتر از شما میفهمه. یعنی اینکه اگر حالا مثلا یه خانومی، چون یک تلفن داشتم ده هفته پیش، اجازه بدین که همین الان یادم اومد که جواب بدم. خانومی بودن که داشتن جدا می شدن از شوهرشون و خیلی ناراحت بودن و گفتن میشه یه مقدار صحبت کنی برای طلاق، چون یادتونه گفتم هفته پیش که سال ازدواج، سال تولد، سال به دست آوردن بچه است، یعنی بچه دار شدنه، و همینطور میتونه سال منفی باشه، سال طلاق باشه، سال جدایی باشه. این خانم خیلی گله میکردن و میگفتن سالیان ساله که با همسرشون زندگی کردن ولی دیگه الان چاره جز طلاق ندارن، دیگه نمیتونن همدیگر تحمل کنن و میخواستن از لحاظ کبالا من براشون یکم صحبت کنم که چرا اصلا ازدواج، چرا طلاق، چرا رول ما تو این وسط چی میشه، بچه هاشی میشن. و دوست دارم یه چند دقیقه رو بذارم برای این مهم که بهتون بگم که وقتی که ما ازدواج میکنیم، وقتی که ما زیر خوبپا میریم یا روی زیر سفره عقد میشینیم، اون شخصی که ما انتخاب کردیم برای همسرمون، برای زندگی کردن، در اون زمان بهترین شخصیه که ما میتونستیم انتخاب کنیم برای بهتر شدن، برای به رشد معنوی خودمون رسیدن. معمولا برعکس آدم گیرش میاد، یعنی ممکنه عادت من یه جور دیگه باشه، عادت اون شخص مقابل یه جور دیگه باشه، یا بالعکس. پس ما اومدیم همدیگر رو کامل کنیم. پس وقتی که میگم وقتی که ما شخص رو انتخاب میکنیم و باش ازدواج میکنیم، یعنی در اون زمان خیلی مرد یا زن خوبی بوده در اون زمان و ما به یک رشد نسبی میرسیم و اون موقع است که دیگه بچه دار میشیم و دیگه نمیتونیم، یا اتفاقی پیش میاد در زندگی که آدم نمیتونه جلو بره، نمیتونه با اون شخصی که زندگیشو آغاز کرده، شروع کرده، نمیتونه ادامه بده. و هیچ وقت ما نباید منکر این باشیم که مثلا او خواهرمون داره جدا میشه، اجازه ندیم. یا اینکه برادر میگه من بیشتر میفهمم، بیشتر اکسپرینس دارم، میشناسم آقایونو، میشناسم خانوما رو، میشناسم. نباید این کارو بکنه. امسال سالیه که دیگه هیچ کس از کس دیگه بیشتر نمیفهمه، یعنی همه برابرن، همه به یک نوع میفهمن. نمیتونیم کسی رو کنترل کنیم، نمیتونیم بگیم تو کمتر میفهمی، تو بیشتر میفهمی، تو این کار رو نکن، تو اون کار رو بکن. حتی بچه های خودمون رو هم نمیتونیم کنترل کنیم. اگه حتی بچه ها ببینین کار اشتباه میکنن، شما موظف هستین که خودتون رو تصحیح کنین، خودتون رو درست کنین. شما نمیتونین همسرتون رو کنترل کنین، شما نمیتونین بچه هاتون رو کنترل کنین و شما نمیتونین خواهر برادرانتون رو کنترل کنین. پس عزیزان من، ضعیف کشی نکنین. زمانیه که دیگه باید طوری زندگی کنیم که همه برابر باشیم. من بیشتر از شما نمیفهمم، شما بیشتر از من نمیفهمید.
کسی رو نمیتونیم مورد قضاوت قرار بدیم، ما تو خونه کسی نبودیم، ما نمیدونیم تو اتاق خواب اونها چی گذشته، ما نمیدونیم که اونها، اون شخص، اون خانوم یا اون آقا قلبش چطوری جریحه دار شده، چطوری شکسته، چطوری زندگی کرده با اون شخص. پس یه مقدار دخالت ها رو باید بذاریم کنار، یه مقدار اینی که ما بیشتر میفهمیم تو نمیفهمی، شاید اون یه آرمان دیگه ای داشته باشه الان برای زندگیش، شاید یک هدف دیگه ای داشته باشه تو زندگیش، شاید باید به تکامل برسه، به راه دیگه. آره، همیشه طلاق سخته، همیشه به رشد معنوی رسیدن سخته، ولی به چه بهایی؟ اگر شما دیگه به اونجا رسیدین که دیگه واقعا نمیتونین ادامه بدین، من بهتون توصیه میکنم که به یک شخصی که متافیزیک سرش میشه، میفهمه شما راه رو، میفهمه، هیپنوتراپیسته، میتونه شما رو هیپنوتایز کنه. ما با علم هیپنوتیزم، با ریکی، با متافیزیکس میتونیم ناممکنها رو ممکن کنیم. ما میتونیم شما رو برسونیم، برگردونیم به اون زمانی که واقعا عاشق همسرتون بودین، میتونیم برگردونیم شما رو به اون موقع که واقعا عاشق همدیگه بودین. و چرا؟ به خاطر اینکه وقتی بچه در میانه، وقتی که بچه ها، آینده بچه ها در میانه، آدم تا اونجایی که میتونه باید کمک بگیره، باید پیش روانشناس بره، باید پیش هیپنوتراپیست بره. هر قفل، هر دری رو هر کسی نمیتونه باز کنه عزیزان. باید اون شخصی که بهش عقیده دارین، با اون شخصی که کاملا باهاش راحتین، باهاش به قول آمریکایی میگن رپور هست بینتون، وقتی که کپابلیتیاش اون شخص رو میدونین، باید برین پیش اون شخصی که بهش اعتماد دارین و خیلی به شما عزیزان میتونه کمک کنه. پس من منکر طلاق نیستم عزیزم. اگر شما به جایی رسیدین که به نقطه انتها رسیدین، شما خودتون میتونین تصمیمات زندگی خودتون رو بگیرین. شما احتیاج ندارین نه به برادر، نه به خواهر، نه به پدر، نه به مادر. اگر باید این راهو برین که سختم هست، ناهموارم هست، حتی انقدر مشکله که من فکر میکنم خدایی نکرده اگر همسر آدم فوت کنه، آسونتر از گرفتن طلاقه. پس راه دشواره، سخته، ولی دخالت نکنیم تو کار کسی. به اون خواسته اون شخص احترام بذاریم، قضاوت نکنیم و بذاریم خودشون تصمیمات زندگی خودشون رو بگیرن. دیگه از سختی هایی که باید، از چیزهای نگتیوی که باید رها کنیم در امسال، از سال 2022، غرور. باید اپریشیت کنیم، باید همیشه سپاسگزار باشیم برای اون چی که داریم. زندگی تا به سختی نرسه آسون نمیشه. پس سال 2022 با این گرونی ها، با این کرونا، با این ارتشاعاتی که خیلی جدیده برای همگیمون داره اتفاق میفته، تعالیمات خیلی زیادی هست اتفاق میفته و ما عوض میشیم. ما دیگه به رشد معنوی خودمون میرسیم و همه ستاره ها، همه جهان هستی به ما این کمک رو میکنن که دیگه یک بار هم که شده به این رشد معنوی خودمون برسیم. وقتی که پلوتو، وقتی که ساترن، وقتی که این ستاره هایی که حالا داره، الان مرکوری رتروگرید کرده، وینس رتروگرید کرده، همه اینها به ما خیلی چیزها رو نشون میده که حالا من نمیخوام وارد اون چیزهایی که مثلا بگم که این رفته تو این باعث میشه، اون رفته توی
ستاره ساترن. این باعث میشه برای اینکه فهمش و درکش برای جامعه ایرانی ممکنه یه مقدار دشوار و ناهموار باشه. پس من بسنده میکنم با صحبت کردن به زبون خیلی نه خیلی پیچیده که شما عزیزان همه بتونین درک کنین، بتونین به این مهم برسین که الان زمان عوض شدنه، الان زمان اینه که گذشته رو به دور بریزیم، الان زمان اینه که هر اتفاقی که افتاده توی زندگیتون، شغلتون از دست دادین، کسی رو از دست دادین، خدایی نکرده بچه‌تون از دست دادین، ناراحتی گرفتین، پولهاتون رو از دست دادین توی این بازار مکاره، زمان اینه که دیگه رها کنین، دلتون رو صاف کنین با یونیورس و از چیزهایی که دارین لذت ببرین، از چیزهایی که دارین خوشحال باشین، با اون چیزهایی که دارین خوشحال باشین. خب عزیزان، در هفته گذشته تولد من بود و من خواستم یه تشکری بکنم برای تمام مسیج های قشنگی که در فیسبوک، واتساب و تلگرام و مسنجر بر من فرستادین، همینطور از پسر خوبم گلان و دختر قشنگم یاهل خیلی خیلی سپاسگزارم، خیلی خیلی تشکر میکنم، خیلی خیلی خوشحالم کردین امسال با اون کارتی که نوشتین، با اون کلمات زیبایی که به کار بردین. تمام دوستای خوبم فرانک، فریبا، نمیخوام کسی رو جا بندازم، همینطور سیلویا جون، زیبای انجل که واقعا واقعا منو خیلی خجالت زده کردن، دولای عزیزم با اون سبد گل قشنگش که برای من فرستاده بود خیلی خیلی خوشحال شدم. و وقتی آدم این چیزها رو میبینه، وقتی محبت رو میبینه، وقتی این دلگرمی رو میبینه، میبینه که چقدر خوشحاله، چقدر خب حالا به علت این چیزهایی که ماسکا در اومده، آدم یه مقدار آدمهایی که دوروبرش هستن گذاشته کنار، هممون این تو این وضعیت قرار گرفتیم. ولی وقتی آدم این ملاتفت رو میبینه، این مهربونی ها رو میبینه، این عشق دادن ها رو میبینه، این صفا و صمیمیت رو میبینه، اون وقته که آدم امیدوار میشه به زندگی، اون وقته که آدم امیدوار میشه که هنوز هم توی این دنیا نور هست، هنوز هم عشق هست، هنوزم مهربونی هست، هنوزم اگه آدم فقط یه تلفن کنه خیلی ها براش سر و دست میشکنن، هنوزم وقتی که آدم مریض میشه کسانی هستن که میان غذا رو میپزن و پشت درت میذارن. این چیزاست که آدم رو امیدوار میکنه تو این زمان سخت زندگی، تو این موقعیتی که هممون داریم درسای سخت رو یکی یکی تجربه میکنیم و به تکامل میرسیم، رها میکنیم، یه درس دیگه میگیریم، دوباره بهتر میشیم، قوی تر میشیم، با عزمی راسخ از این کوها یواش یواش بالا میریم و بالاخره میشه یه روزی میرسه که اون کوه رو تسخیر میکنیم. یه مثال میخوام براتون بزنم عزیزانم. زمان اون رسیده که ما این دیدین این دونه دونه موزاییکا رو میذارن رو هم دیگه و یه موقع میبینین کج شده این دیوار، الان زمان اون رسیده که این دیوار رو بشکنین، دوباره سمنت کنین، دوباره این آجرها رو یکی یکی صاف بذارین بالا و یک دیوار سخت برای خودتون درست کنین و محکم باشین. خب عزیزان، الان دیگه به آخر این برنامه میرسیم. خیلی خیلی متشکرم
از اینی که به این برنامه توجه داشتین. اگر دوستی رو فراموش کردم منو ببخشین. اگه دوست دارین یه سری به وبسایت من بزنین و ببینین چه کارهایی من میتونم بکنم، میتونین به www.hypnosisbynaz ایمیل بزنین، تلفن کنین. اگه سوالی دارین میتونین مثل این خانم که سوال کردن میتونم جوابتون رو بدم. اگه دوست دارین صداتون گفته بشه در تلویزیون، اگه راحتین باهاش لطفا ذکر کنین. خیلی ممنون میشم که اگه سوالی دارین تکست کنین، تلفن کنین، ایمیل کنین و من دوست دارم که تو این بازار مکاره اگه حتی کمترین کاری هم که میتونم بکنم زندگی رو برای شما عزیزان راحت تر کنم. با آرزوی بهترین ها برای شما عزیزان تا هفته آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. آیا میخواین تغییری تو زندگیتون به وجود بیارین؟ آیا به بن‌بست رسیدین؟ امیدتون از دست دادین؟ اخلا با خودتون قهر نکنین. با طریقه هیپنوتیزم، با استفاده از متافیزیکس، من میتونم زندگی شما رو عوض کنم. امتحان کردنش با خودتونه. تغییر زندگیتون با من. حدوداً 8 جلسه در 2 مطب تارزانا و لس آنجلس میزبان شما عزیزان خواهم بود. مشاوره تلفنی در اقصی نقاط دنیا با تعیین وقت قبلی. شاید کلید قفل زنگ خورده دلتون با دستای من باز بشه. کنترل وزن، ترک اعتیاد، اعتماد به نفس، مشکلات کودکان و نوجوانان، مشکلات بین زوجین، افسردگی، دلهوره و نگرانی، انتخاب یک شغل خوب و خیلی خیلی چیزهای دیگه. با امید دیدار.